مرغ سحر که دل خسته من در آمد از سینه بدن. تو پر از شوری و من ظالمی خسته ترم. تو پر از عشقی و من اسیر بشکسته پرم. تو بخواه بگو اهل جهان که خبر شود از شتاب این کاروان. به سوز عشقی خوشا زندگان همیشه خدایا محبت دلها به دلها بماند بسان دل ما که لیلی و مجنون فسانه شود حکایت ما جاودانه شود. تو اکنون ز عشقم گریزانی غمم راز چشمم نمیخوانی از این غم چه حالم نمیدانی از قصد نمونم برای خدا تو مرگ دلم را ببین و برو تو توفان سختی ز شاخه غم گل هستیم را بچین و برو که هستم من تک درختی که در پای توفان نشسته همه شاخه های وجودش ز خشم طبیعت شکسته.
قرار باشیم. ببینم که هنرمنده اومدن